اگه دنبال یه راهنمای سریع راه اندازی استارتاپ و کسب و کار اینترنتی از 0 تا 100 هستی، این ویدیو رو از دست نده و با من همراه باش. آقا سلام علیکم، من مانوئل هستم و تو این کانال در مورد استارتاپ و کسب و کار اینترنتی صحبت میکنم. اگه تا الان تو این کانال عضو نشدی حتما این دکمه سابسکرایب رو بزن، زنگوله هم یادت نره تا هیچ ویدیوی جدیدی رو از دست ندی. لایک و کامنت هم یادت نره. خب رسیدیم به قسمت آخر فصل دوم رود تو استارتاپ. تو این قسمت میخوام هر آن چیزی که تو 2 فصل اخیر در موردش صحبت کردیم، فصل اول که کامل در مورد راه اندازی استارتاپ و فصل دوم در مورد رشد و توسعه صحبت کردیم و خیلی سریع راهنمای سریع تور و MP3 تور بهتون بگم که اگه خواستید خلاصه تمام اون موارد رو ببینید و یه راهنمای سریع از راه اندازی یک استارتاپ و کسب و کار آنلاین داشته باشید، این ویدیو بتونه یک مرجع خوب براتون باشه. پس تو این ویدیو با من همراه باشید. خب مطمئنا یک کسب و کار آنلاین و استارتاپ و هر کسب و کار دیگه با ایده شروع میشه. پس تو فرایند ایده پردازی ما ابتدا حالا یک ایده رو به ذهنمون میرسه و باید ببینیم که اول ارزش وقت گذاشتن داره. چجوری میتونیم یه برآورد اولیه بکنیم؟ یه ریسرچ میکنیم، میریم ببینیم که تو حوزه مربوطه و تو این ایده‌ای که ما داریم توی گوگل حالا سرچ اولیه میکنیم ببینیم مثلا رقیبی وجود داره، رقیبی نداره، برنامه چطوره. بعد میریم از ابزارهای مثل چت جی پی تی و امثال هم استفاده میکنیم. اون میتونه بهمون کمک بکنه که ببینیم اصلا رقیبی داریم یا رقیبی نداریم. بعد یه سرچ عمیق‌تر میکنیم توی سایتایی که اینجا براتون مینویسم و از اینها میتونید یه سرچ بکنید و نهایتاً به نتیجه میرسیم که این ایده ارزش وقت گذاشتن داره یا نه. اما شاید تو این سرچ به این نتیجه رسید که مثلا ما یکی دو تا بیزینس مشابه داریم، بیزنسایی که بدم نیستن، رفتیم سرچ کردیم دیدیم مثلا جذب سرمایه خوبی هم انجام دادن، پس متوجه میشیم که این ایده ارزش وقت گذاشتن داره. چرا دارم اینو میگم؟ ببینیم درسته ما میگیم استارتاپ یا ایده جدید و حالا در یک شرایط عدم قطعیت، ولی خب شما وقتی که میخواید روی ایده وقت بذارید و اگه کسی تا الان تو دنیا بهش فکر نکرده، خب باید یکم شک کنیم بهش دیگه، ببینیم که آیا واقعا اصلا این کار درسته داریم انجام میدیم یا کار اشتباهی داره انجام میدیم. قاعدتا این که ما یه چیز از صفر شروع بکنیم به انجام دادن هم منابع زیاد و انرژی زیادی میطلبه. به خاطر همین به نظر میرسه که اگر یک یا دو تا رقیب وجود داشته باشه در دنیای بین‌الملل، در حال بازار بین‌الملل و حالا جذب سرمایه اولیه هم انجام دادن، عملا یک بازار بلو اوشن رو داریم میبینیم که پتانسیل رشد و بلوغ و رد اوشن بودن رو داره، پس ارزش وقت گذاشتن داره. اما یه ایده رو دیدیم که آقا یه رد اوشنیه برای خودش و صدها و دهها استارتاپ و ایده براش ایجاد شده و بیزینس شکل گرفته و حالا یک رقابت جدی دارن، قاعدتا یه مقدار سخت ورود بهش. اما خب میدونیم دیگه وقتی ایده داخل ایرانه میخواید اصلا اینترنشنال نشه، خب میتونی کلون بکنی، حالا اون رو به اجرا بکنی، بحثش جدا. ولی من دارم در مورد هر دو بحث صحبت میکنم، یعنی چه ایرانی چه خارج از کشور و اصلا روی کرده بین‌المللی مستلزم اینه که ما اول ببینیم اصلا ایده ارزش داره یا نه. خب اگر این استیج تموم شد و حالا ما به ایده اولیه رسیدیم که حالا به نظر میرسه که ارزش وقت گذاشتن داره، میریم تو استیج بعدی، باید بیزنس مدل بنویسیم. ما یه سری فرضیات داریم، میگیم مشکل من اینه، مسئله من اینه، مشتریش اینه، ارزش پیشنهادیش اینه، راه حل من اینه، کانال من اینه، جریان درآمدی، هزینه، سنجه های کلیدی و در نهایت مزیت ناعادلانه من اینه. در مورد چی صحبت میکنم؟ در مورد بوم ناف صحبت میکنم که اینجا تو این اپیزود کامل در موردش توضیح دادم. پس ما تمام فرضیاتمون رو که از این ایده نشأت میگیره میاریم در بیزنس مدل قرار میدیم. حالا نکته‌ای که وجود داره اینه که آیا اگه ما میخوایم کلون بکنیم بعد بیزنس مدل جدید بنویسیم یا همون بیزنس مدل مثلا رول مدلمون اونی که ازش میخوایم کپی کنیم و همون رو بگیریم بنویسیم کفایت؟ خیر، تو این اپیزود کامل توضیح دادم که یک بیزنس کلون هم میتونه یه بیزنس مدل منحصر به فرد خودش رو داشته باشه. پس شما همیشه باید نوآوری در بیزنس مدل رو داشته باشید. خب استیج بعدی نیاز این که ما اعتبار سنجی بکنیم. بازم تکرار میکنم، اگر کلونه ما این مرحله رو رد نمی‌کنیم. اعتبار سنجی نیازه. شما اصلا نمیتونی بدون اعتبار سنجی وقت تو، زمان تو و انرژی تو بذاری.
پس توی این فرآیند ما اعتبار سنجی مسئله رو داریم. اصلا این مسئله‌ای که شناسایی کردیم ارزش وقت گذاشتن داره یا نداره، مشتریمون حل این مشکل براش مهمه یا نه. از ابزارهای مثل تست مامان، مصاحبه‌های عمیق و مصاحبه وان آف ما میتونیم استفاده بکنیم. همه اینا میتونه به ما کمک بکنه با سوالات درست و ریسرچ درست به نتیجه برسیم که آیا اصلا ارزش داره روی این تایم بذاریم، اصلا این مسئله به اندازه کافی مهم هستش که ما براش وقت بذاریم یا نه. حالا جزئیاتش چجوری تو این اپیزود کامل در موردش توضیح دادم. حالا اگر این فرآیند، این فرضیه تیک خود، میریم فرضیه بعدی. حالا ببینیم راه حل ما و ارزش پیشنهادی ما درست هستش یا نه، یعنی ارزش وقت گذاشتن داره همچنان یا نه، داریم مسیرمون رو درست میریم یا نه. خب اینجا مفهومی به نام MVP مطرح میشه. ما باید یک MVP دیزاین بکنیم. حالا این MVP چیه؟ مینیمم وایبل پروداکت، که حالا توضیح بیشترش رو میتونید تو این اپیزود ببینید. اما مثلا MVP میتونه در استیج اول یه پیج اینستاگرام، یک کانال تلگرام یا هر چیز دیگه‌ای که سریع باشه MVP اطلاق بشه. فقط ما تو این MVP میخوایم ببینیم که ارزشی که داریم ارائه میدیم واقعا ارزشه یا نه، یعنی به اندازه کافی دلیل خوب به مشتری میدیم که راه حل جایگزینشو بذاره کنار و به شما توجه بکنه یا نه. توی MVP ما دقیقاً باید چیزی رو دیزاین بکنیم که ارزش پیشنهادی رو بتونه دلیور بکنه، نه تمام ارزش‌های پیشنهادی و نه تمام مشکلات مشتری رو حل بکنه، مهمترین مشکل مشتری رو و مهمترین ارزشمون بتونه دلیور بشه به واسطه MVP. اونجاست که ما میتونیم یه تیک بزرگ بزنیم و یک مرحله خوب رو رد بکنیم. یعنی بگیم اوکی، پس مشتری ما رو خواسته و بازار هم احتمالا ما رو میخواد، پس تا فرایند پروداکت مارکت فیت ما جلو رفتیم. حالا برخی موارد اتفاق میفته که قبل اینکه اصلا MVP حالا یک نمیدونم اینستاگرامی، پیج اینستا، تلگرام یا هر چیزی دیگه باشه، میان یه پروداکت دیزاین کامل میکنن. حالا اصلا این فرایند دیزاین محصول چه شکلیه؟ ما در این فرایند وقتی رفتیم MVP رو لانچ کردیم، حالا اون MVP تلگرام و فلان، و گفتگو کردیم، در کنارش رفتیم یه مارکت ریسرچ خوب کردیم و رقبا رو آنالیز کردیم، نهایتا به یک فیچر لیستی میرسیم. میگیم اوکی، ما برای اینکه وارد این بیزنس بشیم و به جدی بتونیم پروداکت رو توی مارکت داشته باشیم، این فیچر لیست رو خواهیم داشت. بعد بر اساس اولویت و اون داستان استقرار میایم به پازل های کوچیک و بخش های کوچیک تعریف میکنیم و برای هر کدومشون دلیوری تایم و مایلستون در نظر میگیریم که خب هر کدوم از این بخش ها میتونه در یک تایم مشخصی دلیور بشه. اینجوری کمک میکنه که شما در 6 ماه، 9 ماه، 1 سال درگیر یه دیزاین یک پروداکت نیستید و کوچیک 1 ماه، 2 ماه، یک بار وارد بازار میشید. شاید از من بپرسید که خب مثلا اگر ما یه چیز کاملی رو ارائه ندیم، احتمالاً رقبا از ما کپی میکنن یا اون بازار رو نمیتونیم کامل بگیریم. درسته صحبته، ولی اینجا چیه؟ اینجا داستان اینه که ما یک سگمنت مشخصی رو میریم داخلش، یعنی یک نیچ مارکتی، یک گوشه ای از بازار رو در نظر میگیریم و پروداکتمون رو یواش یواش به خورد اون بازار میدیم، بزرگش میکنیم، کاملش میکنیم، میریم سگمنت ها دیگه و نهایتا کل بازار میگیریم. این تایمر باید در سریع ترین زمان ممکن اتفاق بیفته. خب ما که الان پروداکت رو دیزاین کردیم، MVP یک، حالا فاز یک اون پروداکت رو هم لانچ کردیم، عملا تونستیم یک مشتری اولیه بگیریم و اولین تراکنش ها و در نهایت ترکشن رو بگیریم. حالا فرق ترکشن و ترانزکشن چیه؟ اینجا تو این اپیزود کامل در موردش توضیح دادم. کلا ترکشن میتونه یک نشونه مهم پروداکت مارکت فیت باشه، یعنی عملا شما دیگه به پروداکت مارکت فیت رسیدید. حالا زمان جذب سرمایه است. البته قبلش تو فرآیند MVP و اولین تراکنش ها و اولین ترکشنی که نشونه‌ای که از ترکشن دارید میبینید، مسیر خوبیه که بتونید برید وارد پری سید فاندرایزینگ بشید، حالا دنبال جذب سرمایه پیش بذری بشید که عددش به هر حال پایین‌تره، ولی تو فرآیند ایده و حتی MVP میتونی شما این پری سید رو بگیرید. اما اگر ترکشن ایجاد بکنی، رشد داشته باشی و پروداکت مارکت فیت رو برسی، دیگه زمانیه که تو میتونی برای سید
اقدام بکنی حتی بالاتر. اینجا نیاز به یه پیش تک داری، یه فایل ارائه داری. عملا ما اون فایل ارائه رو عملا بخش‌های مختلفش رو آماده کردیم. اینجا فقط یه بخشی داریم به نام Go to Market استراتژی و بحث پیش بینی مالی. Go to Market استراتژی دیگه زمانی هستش که پروداکت تا حد زیادی آماده است و میخوای وارد مارکت بشی، تا حد زیادی مارکت رو میخوای بگیری و مرحله استراتژی تو میتونی داشته باشی. خب عملا ما رسیدیم به یه فایل ارائه، رسیدیم به یک مرحله‌ای که میتونیم بریم دنبال جذب سرمایه. یک محصولی داریم، یک MVP داره، یک ترکشن اولیه گرفتیم و آماده کامل برای جذب سرمایه هستیم. اینجا نیاز هستش که یک لیست خوب از سرمایه گذاران آماده بکن. بر اساس استیجی که هستید، پری سید یا سید یا حالا استیج بعدی، این لیست باید آماده بشه. اما تو مراحل اولیه شما میتونید از انجل اینوستورها یا حالا سرمایه گذاران فرشته، از CVC ها، از دوستانتون، فامیلیتون و از به این شکل از آدمای مختلف میتونید جذب سرمایه بکنید. هر چقدر میره بالاتر به سمت VC و کار جدی سوق پیدا میکنه این داستان. اما این لیسته چجوری باید پیدا بکنید؟ خب توی اینترنت سرچ بکنید، تو بخش مختلف هست، لینکدین داریم و همه اینا میتونه بهتون کمک بکنه که اون لیسته رو شناسایی بکنید. بستگی داره حالا بیاید یک فیلتر اولیه در نظر بگیرید، یه لیست مثلا 100 تایی 50 تایی در میارید، بر اساس فیلتری میایید مثلا کمش میکنید. حالا این فیلتر چی میتونه باشه؟ این که مثلا چقدر قرابت موضوعی داره اون VC یا به اون سرمایه گذاره به استارتاپ به شما، چه پورتفولیویی قبلا داشته که میتونه بهتون کمک بکنه، موفقیتش چقدر بوده، چه ارزش افزوده میتونه بهتون اضافه بکنه و موارد این شکلی. و مهمتر دیگه این تیکت سایزش، یعنی آقا تو استیج پری سید یا سید پول میده یا نه، چقدر پول میده. اینا همش میتونه بهتون کمک بکنه. خب بر اساس فرمولی میایید مثلا به 10 تا 5 تا اینا رو تقلیل میدید و کمش میکنید. حالا استراتژی هر کدوم از اینا رو میرید تعیین میکنید. چجوری میخواید انجام بدید؟ مستقیم میخواید اپلای کنید یا نه از طریق واسطه یا از طریق حالا ارتباطات شخصی و موارد امثال. خب دمتون گرم. به همین راحتی یک راهنمای سریع رو با هم داشتیم از مرحله ایده تا مرحله جذب سرمایه. اگه سوالی توی مراحل دارید و هر جا ابهامی رو داشتید برای من کامنت بکنید، حتما بهتون جواب میدم. خب یادتون باشه که این توضیحاتی که دادم و کلا این دوتا فصلی که من براتون آموزش داشتم هیچ فرقی نمیکنه استارتاپ شما داخلی هستش یا خارجی. یادمون نره آسمون همه جا یه رنگه. حالا درسته توی بازار اینترنشنال یکم موارد شاید تغییر بکنه، اما تقریبا 80-90% موارد همونه. پس همین راهنمای سریع هم شما میتونید در بازار بین‌المللی هم داشته باشید. خب ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. اگه تا الان توی کانال عضو نشدید این دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله هم بزنید که یادتون نره. این فصل دومم تموم شد. دلم تنگ میشه برای آموزش‌های استارتاپی. امیدوارم که به زودی بتونم فصل سوم رو هم شروع بکنم. تمام سعیم میکنم که اپیزودهای گفتگو محور و چالشی رو دوباره شروع بکنیم. مرسی. فقط حمایت شماست که این مسیر رو برای من امیدوار کننده میکنه. دمتون گرم. فعلا تا اپیزودها و ویدیوهای دیگه، بدرود.